دوستان السلام علیکم. ما ایتم در علاقه هلا در عراق موجود هستم اور در زیارتی اسکت زید الشهید زید الله نار زید الله نار کسا کدازما آقا صاحب آقای موسوی کسا است موجودن دیگه زیگنا درباره زیگنا شهید مپرسان کی کدازنا چی واقعه پیش آمده بود اور چی این کسا زیارت از ما کسا چی وجه است. آقا صاحب سلام علیکم. علیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. ما سلام می‌رسونیم تمام بیننده های محترم را. این مزار کسا مزار زید شهید بچه امام زین العابدین برار امام محمد باقر ہے. دویمه بچه امام زین العابدین این زید النار از این خاطر میگه که زمانی که از مدینه آمد میخواست که انتقام خون شهدای کربلا رو بگیره، انقلاب کنه و خلاصه حکومت را پس خاندان بنی هاشم بیره. مردم کوفه قد از این بیعت کرد، قول داد که ما قد همکاری نی. زمانی که انقلاب را آغاز کرد مردم کوفه بی‌وفایی کرد، تنهایش چند نفر محدود که قد از این من روز در بدن زی تیرم زیاد خورد، در پیشنش تیر خوردد. شام کس تمام محدود اصحاب ازی که بود من صندوق جنازه زیر دریا پوچ کرد، از بلش دریا رایی کرد تا امو در سال 120 هجری قمری بود. دوره حکومت هشام بچه عبدالملیک مروان حکم از بنی امیه. بعد از او اینا رفتن پراگنده شدن. وقتی اطلاع پیدا کرد هشام بچه عبدالملیک جنازه زیر از اونجا بدر کرد، زیر دریا سرش منطقه کرد، در شام توفه رایی کرد. لشکر هشام تن زیر 4 سال در اینجا در روی چوبه دار زد. 4 سال در روی دار بود، بدن چم پوسیده نشد. بعد از 4 سال گرفت تیر در داد جنازهش را خاکستر کرد. خاکسترش هم در باد داد. از او خاطر نار در عربی آتش رو میگه، زید النار یعنی اینجا آتش زد. لذا چون در اینجا در چوبه دار یوزو بوده در 4 سال، از او خاطر اینجا برای زو مزار یاد بود جرگدگنه جنازه زور دیگه کشتا آتش زد. یعنی زید النار بچه امام زین العابدین برار امام محمد باقر علیه السلام. باز بچه زیده 5 سال بعد چی به نام یحیی بن زید نوسه امام زین العابدین او هم انقلاب کرد که او رو پیچه کرد تا شبرغان مزار افغانستان ده در اونجا او رو شهید کرد. سر تن چرا اونجا دفن کرد. سر از او رو برای امزو طاغوت زمان به عنوان هدیه آورد که در میامه مشهد کس دفن سر یحیی بن زید بچه ازی. یعنی مختصر دیتیل ازی. بسیار تشکر آقا صاحب که موجودگی شما برای چینل از ما بسیار مفید است. بسیار خوش باشین، توفیق بده، سلامت باشین که آگاهی میدین برای مردم. انشالله خدا همه آرزومندا را برسونه در آرزوهایشان. انشالله جور باشین، سلامت باشین. دوستا اینجا در عراق کستا بسیار گرمی زیاد بسیار زیاد گرمی است. درجه حرارت هم دخل از ما که 47 48 کم نیه دیگه. در یک لحظه که آدم از هتل که برو میشه در عراق تر میشه. اور بسیار گران شهر هم است عراق، بسیار گرانی است در اینجا دیگه. یعنی زیارت ما برای شما نشون میدم. در زیارت مرم که آقای موسوی که راهنمایی میگیرم برای شما دوستا، تاکه شما خبر باشین، آگاه باشین که کدام امامزاده بود، اماما بود اور چی واقعه کدنا پیش آمده بود دیگه. بسیار مفید چینل است برای شما، برای دوستا که است. امید منم که خوش شما مایا اور انشالله که خوش شما مات خو ویدیو را که لایک کن، سابسکرایب کن، برای دوستام سند کن، سپورت کن مرا برارا. ما منتظر ما چیم از ما طرف شما دوستا هسته که شما کسی مر سپورت منین.
दोस्तों यहाँ पे दीनी तालीम भी दी जाती है, कुरानी तालीम, और दीनी तालीम का भी यहाँ पे बंदोबस्त है क्योंकि ये मस्जिद है और यहाँ पे इनके उस्ताद बच्चों को दीनी तालीम दे रहे हैं। هذه همزة القطع. همزة القطع تختلف عن همزة القطع الوصل عفوا بهذه الحركة. شكل همزة الوصل بهذا الشكل. همزة القطع تنحط هاي الهمزة المعروفة. تمام؟ هاي شنو همزة الوصل؟ ليش سميناها همزة وصل؟ दीनी तालीम दी जा रही है यहाँ पे दोस्तों, और वहाँ भी दीनी तालीम दी जाती है। दोस्तों उम्मीद है कि आप लोगों को इंशाल्लाह वीडियो पसंद आई होगी, तो मेरे चैनल कासिम व्लॉग्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, और सपोर्ट करें मेरे चैनल को। आप सबका बहुत शुक्रिया। अल्लाह आप लोगों को अपनी अमान में रखे और मौला पंचतन पाक आप लोगों को भी इन ज़ियारतों के सादात हासिल, आप लोगों को सादात हासिल हो इन ज़ियारतों में आने की, और बहुत शुक्रिया आप लोगों का।